سلام دوستای عزیز، امیدوارم هر جا هستید حالتون خوب باشه. همونجور که میبینید امشب خیلی شلوغه. امشب شب چهارشنبه است. شب چهارشنبه سوری توی ایران معروف هست به شب چهارشنبه سوری که چهارشنبه آخر سال رو مردم جشن میگیرن و شب چهارشنبه سوری در واقع یکی از جشن‌های ایرانیه که مردم این روز جشن میگیرن، شاد هستن، میزنن، میرقصن، رقص و شادی میکنن و در واقع با خداحافظی میکنن با تاریکی ها، سرمای زمستون و میرن به پیشواز بهار. و همینجور که توی بهار هوا خیلی متعادل میشه، گرمای آتیش هم به خاطر همین و یکی از نمادهای گرم شدن زمین است، سرسبز شدن زمین است و اینکه مردم دیگه با تاریکی ها خداحافظی میکنن، با سردی ها خداحافظی میکنن، با زمستون خداحافظی میکنن و میرن به سمت بهار. دوستان عزیز، یه مطلب دیگه هم که میخوام خدمتتون عرض بکنم اینه که جشن چهارشنبه سوری علاوه بر این که مثلا بیانگر فرهنگ و آیین و آداب و رسوم مردم ایران هست، ایران و ایرانی هست، بلکه نماد هم هست، نمادی از اتحاد مردم، انسجام و قوی بودن مردم در برابر مشکلات، در برابر سختی ها، در برابر هر چیزی که بد هست. کلن مردم ایران جشن چهارشنبه سوری رو نماد قدرت میبینن، نماد پاکی میبینن، نماد پایان بدی ها، پایان تاریکی ها، نماد این چیزا میبینن. و الان هم توی کل کشور، توی اکثر شهرها، اکثر روستاها مردم در حال شادی هستن. به خاطر همینه که مردم توی چهارشنبه آخر سال که به جشن چهارشنبه سوری معروفه، مردم شاد هستن، میزنن، میرقصن. دوستان، توی ایران مردم با جشن چهارشنبه سوری تمام اون اتفاقهایی که توی سال چه خوب چه بد براشون اتفاق افتاده رو فراموش میکنن و به استقبال سال جدید میرن و آرزو میکنن که سال خیلی خوب و خفنی رو استارت بزنن، شروع بکنن و به نتایج خیلی خوبی برسن توی سال جدید. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت ببرید و هر جا که هستید شاد باشید.
دروغ میگه بخورم. اصلا کاری ثانیه لذت قشنگ وقتی رفتیم رد میشیم Ama zıtar beni.